انگلستان تا پایان دوره ملکه ویکتوریا شاهد بیداری و رشد مکتب انجیلیستی و پیوریتانیستا هستش. در زمان لرد شافتسبری هفتم این داده میشه که انگلستانی ها کسانی هستند که امت خدا خواهند بود. این آقای لرد شافتسبری تمام یهودی ها رو برای مهاجرت به فلسطین تحریک میکنه. 1839 1841 چارلز هنری چرچیل افسر ستاد ارتش بریتانیا تو منطقه خاورمیانه نامه‌ای برای موسی مونتگرو رئیس مجلس نماینده‌های یهود در لندن می‌نویسه و میگه من نمیتوانم تمایل بی‌شعابه خود را برای اینکه یهود یک بار دیگر به عنوان یک ملت و با کمک قدرت‌های اروپایی موجودیت خود را محقق نماید مخفی کنم. به فلسطین بازگردید. 1841 ادوارد متفورد از دفتر مستعمرات لندن تو 1845 طرحی درباره سیاست بریتانیا برای خاورمیانه ارائه میده. تو این طرح خواستار این میشه که دولت مستقل یهودی تحت قیمومیت بریتانیای کبیر در فلسطین شکل بگیره. جان گولر اولین حاکم مستعمره استرالیا که انگلیس‌ها رفتن استرالیا رو گرفتن، او حاکم استرالیا نگران یهودیت تو فلسطین. در 1845 طرح تأسیس تدریجی شهرک‌های یهودی رو تو فلسطین میده. میگه فعلا اینا برن شهرک بشن، گتوها رو اونجا درست کنن، آروم آروم چیکار میکنیم؟ گرفتیم رشد بود. مینویسه میگه این من دیگه میگذرم از نامه‌هاشون رو، دارم بخشایش اینجوری نگاه میکنم لپتاپ بخشای از نامه‌هاشون میخونم. این شهرک‌ها میبایست تحت الحمایه کامل بریتانیا قرار داده شدن و در پایان با حمایت بریتانیای بزرگ به یهودیان اجازه تشکیل حکومت یهودی در فلسطین داده شد. این میشه که مسیحیت یهودی شده مثل یک قابله بالقوه میشه، یک مامای بالقوه میشه که صهیونیسم یهودی رو سالها قبل از اینکه در 1897 در شهر بازل سوئیس امثال این آقای تئودور هرزل جمع بشن بالفعل در اون سال به دنیا میاره. یعنی یهودیت صهیونیستی واقعا بر بستر یهودیت مسیحیت صهیونیستی قدرت گرفت. البته ما گفتیم قائلیم که این مسیحیت صهیونیستی رو خود همین یهودی‌ها به وجود آورد. آقای لورنس هولیانز عضو پارلمان و وزیر امور خارجه انگلستان تو اون سال وقتش، ویلیام هسلر کشیش اونجلیست، جوزف چمبرلین وزیر امور خارجه در دوره بعد، لورد آرتور جیمز بالفور نخست وزیر و صاحب وعده مشهور که اجازه داد به یهودیان برگردن، همه اینها شما نگاه میکنید مرور زمان اینو گفته بودن. یکی انگیزه مذهبی بود، اعتقاد به ظهور مسیح که باید یهودی‌ها حتما برگشته بشن تا مسیح چیکار کنه؟ ظهور کنه. دیگری هم انگیزه‌های سیاسی بود که با هدف دور ساختن یهودی‌ها از اروپا بود. اما یک نکته خوب دقت کنید، هیچ وقت یهودی‌ها از اروپا دور بگید نشدن. سرمایه‌دارای یهودی کماکان دارن اروپا رو میچرخونه، کل دنیا رو دارن میچرخونه، از آمریکا هم دور نشدن. به خاطر همین من نمیتونم بپذیرم. بله یه عده یهودی، مردم یهودی بدبخت رو اینا رو تحمیقشون کردن، کشوندنش، گفتن برید اینجا زندگی کنید. متوجه؟ اما امروز خانواده راکفلرها مگه تو اسرائیل زندگی میکنن؟ مگه خاندان مندس تو اسرائیل دارن زندگی میکنن؟ مگه روچیلدها تو انگلیس دارن زندگی، تو اسرائیل دارن زندگی میکنن؟ نه هیچ کدوم. همه در اروپای شمالی یا در امریکا دارن زندگی میکنن. اینا یکمش احمقن اومدن این صهیونیستایی که تو اسرائیل، یکمش احمقن. و اون یهودیای صهیونیست قدر، اون ثروتمندان پاش برسه همونطور که بنگذاری میکردن که یهودی‌ها بترسن برن اسرائیل، از این کارا بگید میکنن. مثل همین داستانی که توی پاریس درست کردن. بعد از جنگ 51 روزه مهاجرت معکوس دوباره شدت گرفت. یعنی یهودی‌ها از اسرائیل فرار می‌کردن میرفتن کجا؟ اروپا. باید چند تا یهودی تو اروپا کشته می‌شدن که به اسرائیلیا بگن چی؟ مراقب باشید. نقاط دیگر دنیا هم برای شما ناامنه. با صد رحمت به اسرائیل بیاید اینجا. این میشه که نتانیاهو ملعون تو این تظاهرات شرکت می‌کنه. تو سخنرانی شبکه ولایت داشتم تو سایتمون گذاشتیم، کامل اینا رو باز کردم. این میشه که سخنرانی پایانش تو کنیسه بزرگ یهودی‌ها. اون تظاهرات کنیسه یهودی است. اینه که روی برگه ها نوشته بودن جسیو جویف، جسیو شارلی، من شارلی هستم. یه دیگه نوشته من چی؟ من یهودی هستم. جسیو به علاوه بر من هستم به معنی من پیروی میکنم هم هست، یعنی من از یهودی پیروی میکنم. و عکساشون رو یورونیوس خبر میزد، فقط عکسای اینا نشون.
تاکید میشد اونجایی که گروگانگیری صورت گرفته تو مرکز خرید مال یهودی بوده. چه اهمیتی داره میگی این مغازه صاحبش دینش چیه؟ چرا جاهای دیگه نمیگید؟ اون برادران کواشی توی کارگاهی کجا تو بیرون شهر کشته شدن، چرا نگفتی اون کارگاه مال کی؟ متعلق به یک مسیحی پروتستان گفتید این چیزا؟ گروگانگیری متعلق به یک یهودیه، مغازه مال این یهودی. بگن ای نگاه کن با یهودی میشین. 2 تا سنگ قبر، روزنامه حارس مقاله زد، 2 تا سنگ قبر تو مجارستان بلوچستان کجا بود؟ شکسته شده بود تو قبرستان یهودی‌ها. حارس نوشته بود نگاه کنید تو اروپا با مرده های ما هم کار دارن، دستشون به زنده های ما برسه، تیکه تیکشون. 7 میلیون یهودی دارن سر ما رو گنده تو آمریکا زندگی میکنن، کسی بهشون کار داره؟ این همه یهودی تو اروپا دارن زندگی میکنن، کسی بهشون کار داره؟ تو 2 هفته 116 تا حمله مسلمان‌ها در فرانسه شد. صدای کسی در اومد؟ سنگ قبرشون رو بشکنی دادشون در میاد. اون آقای محمد المکویی رو با 17 ضربه چاقو روده‌هاش ریختن کنار پیاده رو. اصلا زیرنویس هم شبکه خبری فرانسه نرفت. این همه مسلمانی که دارن کشته میشن توی عراق و افغانستان اینا آدم نیستن دیگه. 26 نفر که تو فرانسه کشته شدن آدمه، نه؟ که سران کشورهای دنیا هم بلندشن برن اونجا بر تسلیت بفرستن. بعد شما ببینید مسئولین فرانسه موقعی که این حروم لقمه به درک واصل شد، این ملک عبدالله با کله دویدن بیان تو تشییع جنازه‌اش بشه. خب آقا این جریان تکفیری که فرانسه رو زده کی به وجود آورده؟ ها؟ پول عربستان و سعودی نبوده؟ برای چی بس میرید اونجا؟ آمریکا به افغانستانی که طالبان چون در اونجا هست و طالبان اومده با هواپیما زده جگر رو حمله باید بکنه، به خود عربستان چرا حمله نمیکنه؟ کی داره پول میده اینا تو طالبان گسترش بدن کنه؟ چرا آبو از سرمنشأ نمیبندید؟ چرا به اینا فکر نمیکنن مردم؟ برای اینکه جاهل شدن، برای اینکه سرگرم جنگولک بازی ها و ادوار فون. مریم رجوی بیاد بگه جسیو شهر من شارلی هستم. من جای اون نشریه بودم تخته میکردم دیگه در اونجا رو که مریم رجوی بیاد بگه که مثلا یک کثافتی که تا آرنج دستش تو خونه، از بچه 6 ماه تا پیرمرد 90 ساله شریک، 17,000 تا آدم کشتن. 17,000 تا، نه 17 نفر، 17,000 تا منافق آدم کشتن، ترور کردن. اینا رو کسی نباید ببینه. ده هم اصلا گیجن دیگه، دوست دارن همینجوری زندگی اولئک کالانعام بل هم اضل داشته باشن. کسی چی؟